شهر نو کوچه ها و مناطق زیادی دارد که اکثرا قدیمی هستند. کوچه گلفروشی شهر کابل نیز یکی از قدیمی ترین و شناخته شده ترین کوچه های شهر نو کابل و افغانستان است. این کوچه با گل‌های رنگارنگ که گلفروشان در بیرون دکانشان می‌گذارند زیبایی ویژه به خود گرفته. باشندگان کابل بیشتر در مناسبت‌های خوشیشان به این کوچه می‌آیند تا گل مورد نظرشان را بخرند، اما از چند به این سو بیشتر گلفروشان در این کوچه از بی‌رونقی کار و اندک شدن میزان مشتری‌هایشان شکایت دارند. در این کوچه بیشتر کباب پزی‌های سابقه نیز فعالیت دارند که هر کدام آن سابقه بیش از 5 دهه یا 6 دهه دارند. هر یکی از این دکان‌ها ادعا دارند که کباب آنها نرمتر از کباب دیگران است. یکی از گلفروشان این منطقه در حالی که چندین گل متفاوت را برای فروش دسته می کند به ما می گوید مردم به مناسبت‌های شیرینی‌خوری، نامزدی، روز مادر، روز زن و دیگر روزهای مناسبتی گل خریداری می کنند و می آیند و از اینجا می خرند، چون کوچه گل فروشی تازه ترین گل ها را تقدیم می کند. در این کوچه بر علاوه کباب فروشی و گل فروشی پرودکشن های زیاد نیز فعالیت دارند که در عروسی ها فیلم برداری می کنند. در این کوچه می توان گل مرسل، نرگس، همیشه بهار، میخک، دکمه‌ای و بیشتر از 50 گل دیگر را که با رنگ‌های متفاوت است در کوچه گل فروشی پیدا کرد. اما اندک ناداری و بیکاری انگار شادی را در درون مردم کم کرده و زیادتر در پهلوی گل فروشی به فعالیت پرودکشن نیز پرداختند. کوچه گل فروشی سابقه چندان دوری ندارد. احداث آن بعد از ساخت شهر نو آغاز شد. در آغاز گل فروشی به صورت ابتداییش گل‌های تازه را در سبدها به فروش می‌رسانیدند تا اینکه کارانان به اصطلاح رنگ گرفته و دکان‌های گل ایجاد کردند. کوچه گل فروشی با داشتن گل‌های تازه و مصنوعی از شهرت زیادی برخوردار است که ساختن سبدهای شیرینی‌خوری، گل دست عروس، گل دست‌های تحفه‌ای، گل‌های تزیینی، تالارها، استیج و محافل، گلپوش موتر عروس و داماد، اکلیل گل برق و غیر گل‌های سنتی کارانان را تشکیل می‌دهد و در این کوچه ساخته می‌شود و به فروش می‌رسد. همچنان در کار گلفروشان کوچه گلفروشی نیز مانند دیگر پیشه‌ها ابتکارات دیده می‌شود که بیشتر آن مربوط به گل‌های تازه است که تازه به فروش می‌رسد.